مسلمان دانه میزند، مسلمان لعنت نمیگوید، جنگ نمیکند. چقدر خوبی هاست ولی تو محرومش هستی. این میلیون ها خوبی را نکردی و جایی که شر است انجامش دادی. تو را برای شر آفریده بودم، تو را آفریده بودم واستعمرکم فیها، تو آباد بکنی دنیا را، تو خود تخریب شروع کردی. تو خود رفتی به طرف قتل، تو خود رفتی به طرف دزدی، تو خود رفتی به طرف تهمت زدن، تو خود رفتی به طرف جنایت. چرا این کار کردی؟ چی خوبی داری چیزایی بود که تو انجامش دادی؟ کدام خیر را تو دیدی؟ یک تعهد بکنیم که اگر خیر نشان داده نمیتونم از شر دست خودم میگیرم. دقیق شدین؟ اقلا شر خود نمیرسانم. همین کار خوب بکنیم و این کار وقتی کرده میتونین که این توصیه را هم بپذیرین. در 24 ساعت فقط 5 دقیقه تنها فکر کنین. 5 دقیقه دلتان صبح اگر بشینین بهتر است که خود فکر بکن. خدا سر تو رحم کرد، ورنه نفس دمی گرفت ولی به طرف گورستان روانت میکرد. ولی پس بر تو روح داد، تو زنده هستی. که زنده هستی اکنون تعهد بکن که یک خوبی ها را انجام میدی. چی خوبی انجام داده میتونی؟ پدر و مادر زنده است، به طرف وظیفه میری، دستکایش بوسه بکن، دستایش بوسه بکن، احترامش بکن، تبسم به زبانش بده. بهترین عبادت کردی. پدر و مادرت اگر رحلت کرده باشه، برادر کلانت به جای پدرت است. برادر کلان به جای پدرت است. اما عزتش بکن مثل که از پدرت میکنی. الله متعال ثواب اما احترام پدر را برای تو میده. احترامش بکن، دستش بوسه بکن، الله بر تو اجر میده و جور میشی. پس فکر بکن که تو کدام خوبی را در این روز انجام داده میتونی. همسایت مریض باشه، همونطور که تیر میشید دروازه را برش تک تک کن. انشالله صحتت خوب است. همه خوبی است. 60,000 ملائکه برای تو دعا میکنند با یک پرسان مریض. یگان بار همون تو تیر شو، سر قبرستان استاد شو که تو خود فکر بکن که تو دیجا میبودی چی است، چقدر محتاج هستن. بارش سرش میشود، دیگه میشود، مردم سرش میرود، تو یک روز دمیجا می. بس برای تقویت ایمانتان فکر بکنین، تعهدات بتین. پروردگار خیر دنیا و آخرت را نصیب ما بگردان. جنگ و شقاق را از کشور ما بردار. کینه و کدورت را از سینه های ما دور بگردان. نفاق و شقاق را از سینه های ما دور بگردان. اخوت و برادری را نصیب ما بگردان. فقر را پروردگار از کشور ما بردار. نزاع را از کشور ما بردار. بر ما برکت و خیر را نصیب بگردان. الله اولادای ما را صالح بگردان. اولادای ما را با ایمان بگردان، با علم بگردان. خدای وسیله خیر برشان بساز تا خدمت مردم و کشور ما را بکنند. پروردگار اولادای ما را وسیله شر مگردان که ما سرش خجالت بکشیم، بلکه وسیله خیرش بگردان. تو مجیب هستی، رحیم هستی، ودود هستی.